در حدود 4000 سال پیش، جایی در دل بیابان‌های باستانی ایران، مردی از کوه بالا رفت و وقتی برگشت، یک پیامبر شده بود. اسمش زرتشت بود. چیزی که از اون بالا آورد یک دین نبود، بلکه یک نقشه بود. یه نقشه دقیق و حساب شده از ذهن انسان و اینکه دقیقاً چطور همین واقعیتی رو که الان داریم در اون زندگی میکنیم رو میسازه. یونانی‌ها اونقدر از دانشی که اون داشت به هم ریختن که دربارش نوشتن. نیچه هم اونقدر شیفتش شده بود که معروفترین کتابش رو به اسم اون نامگذاری کرد. ولی با این حال تو دنیایی که پر شده از محتوای توسعه فردی، ترفندهای بهره‌وری و توصیه‌های مربوط به قانون جذب و خلق کردن، تقریباً هیچ کس حقیقت چیزی رو که زرتشت واقعاً کشف کرده بود نمیدونه. تعالیم اون گاتها نام داشت. 17 سرود در قالب 6000 کلمه. این کتاب قرنها به صورت شفاهی و مخفیانه از استاد به شاگرد منتقل می شد. چون چیزی که توش نوشته شده بود بیش از حد قدرتمند و بیش از حد برهم زننده نظم اجتماعی تلقی می شد و قرار نبود به دست هر کسی برسه. مخصوصاً کسایی که واقعاً آماده دریافتش نبود. گاتها به صورت مخفیانه بین اهل سلوک و کسایی که واقعاً آماده بودن تا بفهمن واقعیت چطور کار میکنه منتقل میشد. و تو دل همین 6000 کلمه زرتشت چیزی رو ترسیم کرده بود که روانشناسی مدرن، علوم اعصاب و تقریباً همه معلم‌های بزرگ ثروت دهه‌هاست دورش میچرخن بدون اینکه واقعاً منبع اصلی اون رو بشناسن. اون گفت در درون هر انسان 2 تا ذهن فعال هست. اولی رو سپنتمنیو نامید که اگه کلمه به کلمه ترجمهش کنیم میشه ذهن گسترش یابنده. ذهنی که خلق میکنه، جذب میکنه و واقعیت رو از درون به بیرون میسازه. دومی رو انگرمنیو نامید، یعنی ذهن منقبض شونده، ذهنی که ویران میکنه، ذهنی که خودت رو خراب میکنه و مدام به خودت ضربه میزنی. ذهنی که همون واقعیت قبلی رو مدام تکرار میکنه. مهم نیست چقدر سخت کار کنی، مهم نیست از چه استراتژی استفاده کنی، مهم نیست چقدر واقعا بخوای که اوضاع عوض بشه. بعد زرتشت چیزی رو آشکار میکنه که باعث میشه هر چیزی که تا حالا درباره موفقیت دیدی یا شنیدی فقط یه نسخه رقیق شده از چیزی به نظر برسه که اون از قبل میدونست. دنیای بیرونی ما، درآمدمون، روابطمون، سلامتیمون، فرصت‌هامون و اون سقفی که انگار هر جا میریم همراهمونه، چیزی نیست که صرفاً برامون اتفاق بیفته. اینها توسط خودمون و از طریق یکی از این 2 ذهن که کنترل اوضاع رو به دست گرفته به بیرون فرافکنی میشن. چیزی که اون تو اون 6000 کلمه کشف کرده بود همون چیزیه که امروز میخوایم بازش کنیم و قول میدم نگاهمون رو به همه چیز عوض میکنه. اولین چیزی که میخوایم دربارش حرف بزنیم موضوعیه که تو زرتشت خیلی پررنگه. زرتشت از مفهومی حرف میزنه به نام انگرمنیو و سپنتمنیو. شاید داریم اشتباه تلفظش میکنیم، ولی در اصل سپنتمنیو همون روح مقدسه، همون خیر و نیکی که تو درون تک تکمون هست و انگرمنیو همون شر یا خود پایین ترمونه. یعنی میتونیم این 2 تا رو به عنوان خود برتر و خود پایین تر ببینیم. چیزی که زرتشت میگه اینه که حالت سپنتا یعنی خود برتر در واقع حالت طبیعی ماست. ما لایه لایه شرطی شدگی و احساس کمبود رو جمع میکنیم، بهشون میچسبیم و کم کم شروع میکنیم به باور کردن دروغ‌های کمبود. اینکه کافی نیستیم، ترس هست، شر هست. ما از طرف جامعه و نیروهای اطرافمون طوری شرطی میشیم که تو اون وضعیت‌های فرکانسی پایین بمونیم تا بتونن ما رو کنترل کنن. اگه به اخبار نگاه کنیم، رسانه‌ها رو ببینیم، شبکه‌های اجتماعی رو نگاه کنیم، کل فضای بیرون داره سعی میکنه ما رو توی وضعیت ارتعاشی پایین نگه داره. چرا؟ تا بتونه ما رو کنترل کنه. 5 تا حالت اصلی یا 5 تا احساس و فرکانس وجود داره
که سعی میکنن ما رو توش نگه دارن. اگه آثار دکتر دیوید هاوکینز رو خونده باشیم، اون تو کتاب‌هایی مثل Power vs. Force و Letting Go درباره این موضوع صحبت کرده. اون از سطوح مختلف آگاهی حرف میزنه. اساساً این سطوح رو از 0 تا 1000 دسته‌بندی میکنه که 1000 بالاترین سطحیه که یه انسان میتونه تو این قلمرو بهش برسه و 0 هم پایین ترین سطحه، یعنی رغبت، شرم و احساس گناه. اگه به اطرافمون نگاه کنیم، حالتایی که ما توش نگه داشته میشیم اینها هستن: غرور، ترس، خشم، احساس گناه و شرم. اینها 5 تا حالت رایجی هستن که ما انسان‌ها زیاد تجربهشون میکنیم و چیزی که متوجه میشیم اینه که هر آدمی یه نقطه تحریک خاص خودش رو داره، یعنی یه احساس منفی خاص که بیشتر از بقیه توش فعال میشه. تونی رابینز هم درباره این موضوع حرف زده بود. اون یه داستان تعریف میکنه که وقتی تازه معروف شده بود خیلی در سفر بود. یه بار تو لندن بود و اون زمان مثل الان موبایل های معمولی نبود. مادرش یا نامادریش مدام سعی میکرد بهش برسه، ولی چون اون تو طول روز خیلی سرش شلوغ بود نمیتونست جواب بده. بعد وقتی بالاخره موفق میشد باهاش حرف بزنه، شروع میکرد به سرزنش کردنش و میگفت این خیلی تحقیر کننده است، خیلی خجالت آوره. تونی رابینز متوجه شد که تو تمام زندگی احساس منفی غالب مادرش تحقیر و شرمندگی بوده. پس از همون میخواد به خودمون نگاه کنیم. اون احساس منفی که مدام تجربه میکنیم چیه؟ همون نقطه تحریک ماست. برای خود من همیشه احساس ترس یا این حس که به اندازه کافی خوب نیستم بود. ما هم اگه دقت کنیم میبینیم یکی از این 5 احساس رو خیلی مداوم تجربه میکنیم و وقتی شروع کنیم به دیدنش و نسبت بهش آگاه بشیم میتونیم ازش جدا بشیم. در کل ما 2 تا حالت اصلی داریم. دیوید هاکینز میگه هر چیزی که زیر سطح 200 باشه، یعنی زیر سطح خنثی و شجاعت، تو محدوده ترس، خشم، غرور، شرم و احساس گناه قرار میگیره. این حالتها ما رو تو انقباض نگه میدارن. اگه تو زندگی دیده باشیم یا خودمون تجربه کرده باشیم که تو حالت اضطراب و ترس هستیم، چه حسی داریم؟ منقبض میشیم. دلمون نمیخواد خودمون رو به زندگی باز کنیم. میخوایم تو لاک خودمون بریم. میخوایم عقب نشینی کنیم. انرژی زیادی برای کاری کردن نداریم. اما وقتی حس میکنیم جام وجودمون پره تا حدی که سرریز میکنه، اون وقت میتونیم ظرف بقیه رو هم پر کنیم. اگه انرژیمون از جنس گسترش باشه، اگه از جایی مثل عشق، شادی، اشتیاق و آرامش بیایم، انرژیمون بازتر و گسترده تر میشه. این همون تفاوت بین ذهن اسفنتا و ذهن انگر است. ما باید مدام حالت وجودی خودمون رو زیر نظر بگیریم. آیا تو حالت انقباضی هستیم یا تو حالت انبساطی؟ این همون فراوانیه. اینطوری فراوانی رو وارد زندگیمون میکنیم و اینطوری هم کمبود رو جذب میکنیم. پس هر وقت با چیزی روبرو شدیم که یه ترس قدیمی یا یه ناامنی قدیمی رو تو ما فعال کرد، مثلا یه مقدار زیادی پول از دست دادیم یا یه قبض سنگین و غیر منتظره برامون اومد، ناگهان مضطرب میشیم. از پرداختش میترسیم و همه اون احساسهای کمبود دوباره تو ما زنده میشن. در اون لحظه ما وارد حالت انقباض شدیم. اون اتفاق یه ناامنی قدیمی رو توی ما فعال کرده و باعث شده دوباره به اون حالت انقباضی برگردیم. پس باید بدونیم محرک‌های شخصیمون چی هستن. کدوم حالته که اینقدر دورش زخم و تروما ساختیم که مدام بهش برمیگردیم و دوباره منقبض میشیم و عقب میکشیم. بعداً هم توضیح میدم چطور میتونیم ازش آزاد بشیم. اما نکته اصلی اینه که حالت طبیعی ما مثل خورشیده که وقتی ابرها کنار برن آزادانه میدرخشه. حالت طبیعی ما همون حالت خود برترمونه، ولی تو طول زندگی از نظر اجتماعی شرطی میشیم و یه سری الگوها رو جمع میکنیم. یاد میگیریم بعضی چیزها خوب هستن و بعضی چیزها بد. تو این دنیای دوگانه به شبکه‌های اجتماعی و اطرافمون نگاه میکنیم و یاد میگیریم از بعضی چیزها بترسیم
و از بعضی چیزهای دیگه شرمنده باشیم. ساختارهای اطرافمون که تو بخش بعدی بهشون پندولوم گفته میشه، ما رو شرطی میکنن تا تو همون 5 تا حالت پایین باقی بمونیم، چون اینطوری راحت تر میتونن ما رو کنترل کنن. راحت ترین زمانی که میشه ما رو کنترل و دستکاری کرد چه وقتیه؟ وقتی که منقبض شدیم، وقتی تو ترس گیر کردیم، وقتی تو غرور هستیم. پس نکته‌ای که میخوایم بگیریم اینه: برای اینکه وارد حالت خود برتر بشیم، باید از اون خود اجتماعی شده فاصله بگیریم. از همون حالت انگره. چون گفتیم این حالت طبیعی ما نیست، بلکه یه حالت جمع شده و انباشته شده است که بهش عادت کردیم. ایگو ما رو متقاعد کرده که تنها راه زنده موندنش اینه که به این باورهای کمبود بچسبیم. این که منابع محدودن، برای همه کافی نیست. اگه یکی ببره ما باید ببازیم، اگه ما ببریم یکی دیگه باید ببازه. انگار دنیا فقط یه بازی برد و باخته. سیستم هم همین رو به ما باورونده تا بتونه ما رو کنترل کنه. پس تنها کاری که باید بکنیم اینه که اون لایه ها و ابرها رو برداریم تا خورشید آزادانه بتابه، و تنها راه انجامش اینه که اصل علت و معلول رو بفهمیم. اصلی که تو فلسفه هرمسی هم دربارش صحبت شده. بیشتر آدما تو جایگاه معلول هستن، یعنی تحت تأثیر دنیای بیرون، نه تو جایگاه علت که بتونن چیزی رو خلق کنن. ما مدام سعی میکنیم اون چیزی که هست رو تغییر بدیم، به جای اینکه چیزی رو که دوست داریم ببینیم خلق کنیم. پس باید از واکنش نشون دادن به اثرها بریم به سمت علت بودن. چطور؟ از طریق ورود به حالت مشاهده‌گر. یوگی‌های باستان هزاران سال پیش دربارش حرف زده بودن. اونها میگفتن یه شخصیت وجود داره و یه چیزی که داره اون شخصیت رو تماشا میکنه. تو همه ادیان باستانی به این موضوع اشاره شده، حتی تو زرتشتیگری و مسیحیت. مثلا تو مسیحیت از ذهن، بدن و روح حرف میزنن. بیشتر آدم‌ها بیش از حد درگیر ذهن و بدن هستن، یا غرق فکرایی هستن که تو سرشون میگذره، یا زیادی درگیر احساسهایی هستن که تو بدنشون تجربه میکنن. اما وقتی بتونیم از ذهن و بدن عقب بکشیم و تو روح متمرکز بشیم، اون وقت به اصیل ترین شکل خودمون میرسیم. شکلی تهی، بی فرم و دست نخورده از هر چیزی که بیرون در حال رخ دادنه. ذهن و بدن همیشه میتونن آلوده و خراب بشن، اما روح نه. روح همون چیزیه که ذهن و بدن رو در بر میگیره. پشت ذهن یه آگاهی وجود داره. از کجا میدونیم؟ چون میشه افکار رو تماشا کرد. پشت بدن هم یه آگاهی هست. از کجا میدونیم؟ چون میشه احساسات رو احساس کرد و در عین حال یه تماشا کردن هم وجود داره. پس تو تمام این توهم یه چیز مشترک وجود داره. چه تو ذهن باشه چه تو بدن یه توهم هست و یه تماشاگرم هست که اون رو میبینه. پس حداقل یه چیز رو با اطمینان میدونیم، این که مشاهده وجود داره. حتی همین الان که داریم این ویدیو رو میبینیم، هم در حال دیدنش هستیم و هم از این آگاهی که داریم تماشا میکنیم خبر داریم. یعنی یه مشاهده دیگه هم در کاره که خود مشاهده رو میبینه. اگه میخوای به ابتدایی ترین حالت خودمون برگردیم، یعنی حالت آگاهی خالص و سعادت، بالاترین حالتی که انسان میتونه بهش برسه، باید توجهمون رو به درون برگردونیم. الان توجهمون یا چسبیده به کاریه که انجام میدیم، یا به مشکلی که درگیرش هستیم، یا به کسب و کارمون، خانوادهمون، سلامتیمون، یا فکرایی که درباره این چیزها داریم. یعنی یا درگیر صفحه بیرونی هستیم یا صفحه درونی ذهن. اما همه اینها یعنی توجهمون به یه چیزی بیرونی چسبیده. حالا اگه توجه رو به سمت خودش برگردونیم چی؟ وقتی توجه خودش رو مشاهده کنه، اونجاست که توهم میشکنه. به این فکر کنیم که با اقیانوس یکی بشیم، نه با موجها. به جای اینکه حواسمون به موجهایی که روی اقیانوس ایجاد میشه پرت بشه، بفهمیم این زندگی محدود ما فقط یه سری موجهای کوچیک روی یه اقیانوس بیکران و بی فرمه. این موجها خیلی حواس پرت کن هستن، چون حرکتهایی هستن که درون آگاهی رخ میدن.
اما ماهیت آگاهی چیه؟ سکون. آگاهی حرکت نمیکنه. برای همین هم سخته که باهاش یکی بمونیم. مخصوصا اگه تمرکزمون خوب تربیت نشده باشه. اگه مدیتیشن میکنیم میبینیم که با کوچیکترین صدا یا حواس پرتی مراقبمون قطع میشه. توهم ها ما رو منحرف میکنن. برای همین تمرکز یه ویژگی خیلی مهمه تا بتونیم خودمون رو دوباره برگردونیم. برای همین هم مدیتیشن یه تمرین کلیدیه، چون میخوایم یاد بگیریم آگاه بشیم. هدف هر تمرینی اینه که خودمون تبدیل به همون کیفیت تمرین بشیم. خیلی‌ها روزی 20 دقیقه مدیتیشن میکنن و بعد تو 23 ساعت و 40 دقیقه باقی مونده روز همه چیز رو فراموش میکنن. این چه فایده‌ای داره؟ هدف اصلی مدیتیشن اینه که خودمون تبدیل به حالت مراقبه بشیم. یعنی در طول روز اون کیفیت رو با خودمون حمل کنیم. خودمون تبدیل به آگاهی بشیم و تو وضعیت مشاهده‌گری بمونیم. پس یه تغییر خیلی کوچیک که همین الان میتونیم تو زندگیمون ایجاد کنیم اینه: هر وقت چیزی ظاهر شد که توجهمون رو به خودش چسبوند و باعث شد بترسیم یا شک کنیم، به جای اینکه بریم داخلش و بخوایم با فکر کردن ازش بیرون بیایم، توجهمون رو از اون چیز بیرونی برداریم و به درون برگردونیم. احساسی رو که تو بدنمون بالا اومده تماشا کنیم. فکرهایی رو که دارن بالا میان نگاه کنیم. فقط از واکنش دادن بریم به سمت مشاهده کردن. اینطوری از معلول بودن میریم به سمت علت بودن. چیزی که الان میخوایم دربارش حرف بزنیم احتمالاً مهمترین بخش این ویدیوه. من خودم 10 سال این چیزا رو مطالعه میکنم، نمیدونستم دقیقاً ریشش از کجاست. اما فهمیدم این مفهوم عشا و دروج تو همه فرهنگ‌ها، ادیان و آموزه هایی که معلم‌های معنوی مدرن دربارش حرف میزنن وجود داره. همه همیشه میپرسن منبع اصلیش چیه و کمتر کسی میدونه که یکی از قدیمی‌ترین و بزرگترین پیامبرها یعنی زرتشت این رو مطرح کرده بود. حالا چیزی که جالبه اینه که مفهوم عشا و دروج شباهت زیادی با همون power versus force داره که قبلتر گفتیم. عشا یعنی حقیقت، نظم طبیعی، هماهنگی طبیعی همه چیز، و دروج یعنی ساختار دروغینی که ما جمع کردیم. همه شرایطی که الان تو زندگیمون میبینیم، چیزایی که دارن اتفاق میفتن، ما معمولا فکر میکنیم به یه دلیل عجیب و ناشناخته به وجود اومدن. چون نمیتونیم دقیق بفهمیم چرا دارن رخ میدن، پس فکر میکنیم یه نیروی طبیعی مرموز داره بر ضد ما کار میکنه. در حالی که اصلا اینطور نیست. یادتون هست گفتم ما یه سری شرطی شدگی ها رو میپذیریم و چون اونها رو واقعی میدونیم همونها رو جذب میکنیم؟ ما دوستی داریم که تو دهه 40 یا 50 زندگیشه. اون یه والد تنهاست و نگاهش به دنیا اینه که زنهای این روزها به خاطر شبکه‌های اجتماعی خراب شدن و فقط پول میخوان و از این حرفا. و چون این رو باور داره مدام همین آدمها رو جذب میکنه. نمیتونه رابطه‌ای رو که واقعاً میخواد پیدا کنه، چون مدام این داستان رو برای خودش تکرار میکنه. وقتی شروع میکنیم به این نوع کار درونی، میبینیم آدما چطور به یه سری باورها و ایدئولوژی‌ها چسبیدن و اونها رو حقیقت مطلق میدونن. در حالی که این همون دروجه، یعنی ساختار دروغین. چرا این ساختارهای دروغین رو میسازیم؟ چرا یه سری چیزها رو درباره خودمون باور میکنیم که ما رو تو وضعیت ارتعاشی پایین نگه میدارن؟ چرا دوستمون باور داره که نمیتونه یه شریک خوب پیدا کنه؟ چون دلش میخواد ازدواج کنه و یه رابطه واقعی داشته باشه، اما مدام وارد چرخه‌های سمی میشه چون باور داره که زنهای امروز همینن. ولی مگه آدم‌ها تو طول تاریخ همین چیزها رو نگفتن؟ مردها بد شدن، زنها بد شدن، زمانه خراب شده، قدیما بهتر بود، فناوری همه چیز رو خراب کرده. اگه این حرفا واقعا درست بود، تا الان دنیا باید کاملا نابود شده بود. ولی اینطور نیست. اگه منصفانه نگاه کنیم، ما تو بعضی از بهترین زمانهای تاریخ زندگی میکنیم. الان سیستم‌هایی داریم که با فشار دادن یه دکمه هوش مصنوعی میتونه تقریباً مالیاتمون رو برامون انجام بده. فایل‌ها و جدول‌هامون رو جمع کنه، عددهامون رو برامون حساب کنه
برامون سایت کدنویسی کنه، تقریبا هر چیزی رو برامون بسازه. اینها چیزای جدیدی هستن. ما تو زمانی زندگی میکنیم که حتی بزرگترین پادشاه‌های گذشته هم نمیتونستن تصور کنن با فشردن یه دکمه خریدهامون تو خونه تحویل داده بشه. این واقعا عجیبه. یه دستگاه جادویی داریم که با یه چیز جادویی به اسم برق کار میکنه. امکاناتی که امروز داریم خیلی از بزرگترین پادشاه‌های تاریخ نداشتن. پس اگه عینی نگاه کنیم تو زمان خیلی خوبی زندگی میکنیم. اما بعضیا متقاعد شدن که این از بدترین زمانهای ممکنه و هر کسی هم که این رو واقعا باور کنه همون رو تو زندگیش جذب میکنه. در مقابل یه عده هستن که نقطه روشن ماجرا رو میبینن و چون اون رو میبینن به سمت همون حرکت میکنن. مغزمون یه بخشی داره به نام Reticular Activating System، یعنی سیستم فعالساز مشبک. هر چیزی رو که دنبالش باشیم پیدا میکنیم. اگه دنبال فرصتهای پولسازی توی شرایط سخت و رکودی بگردیم، اون فرصت رو پیدا میکنیم. چون هر چی رو دنبالش باشیم میبینیم. من همیشه این مثال رو دوست دارم. تو آپارتمان قبلیم یه اتاق نامه بود که هر روز هزاران بسته آمازون اونجا تحویل داده میشد. بستم 2 هفته تأخیر خورده بود. با خودم میگفتم شاید اینجاست، شایدم گم شده. رفتیم داخل اتاق و پیداش نکردم. بعد وقتی اومدم بیرون یه اعلان با تأخیر برام اومد که بسته قطعاً تحویل داده شده. دوباره برگشتم داخل اتاق، اما این بار جست و هجوم کیفیت دیگه ای داشت، چون حالا مطمئن بودم بسته اونجاست. همه جا رو گشتم و آخر سر توی یه گوشه پیداش کردم. چرا دفعه قبل پیداش نکرده بودم؟ 2 هفته دنبالش گشته بودم، ولی این بار پیداش کردم، چون این بار میدونستم اونجاست. تنها تفاوت همین بود، باور و یقین. میبینیم که یقین چطور همه چیز رو عوض میکنه. اگه باور داشته باشیم و یقین و ایمان داشته باشیم که موفق میشیم، چیزی رو که میخوایم به دست میاریم، راهش رو پیدا میکنیم، واقعا راهش رو پیدا میکنیم. اصل بازی همینه. اگه واقعا بدونیم که راهش رو پیدا خواهیم کرد، اون رو ممکن میکنیم. این قانون جهانه. این همون عشاست. این همون نظم طبیعیه. ما لایه واقعیت خودمون رو میسازیم. اما بیشتر آدما چیکار میکنن؟ به جای خلق کردن به شرایط واکنش نشون میدن. یه اصل دیگه که میخوایم یادت بیاریم اصل آینه است. این اصل با همون علت و معلولی که گفتیم همراستاست. اون چیزی که الان میبینیم یه بازتابه. دنیای بیرونیمون بازتاب دنیای درونیمونه و دنیای درونی همون تصویر اصلیه. ما نمیتونیم آینه رو دستکاری کنیم تا تصویر عوض بشه. اما بیشتر آدم‌ها وقتی از چیزی که میبینن خوششون نمیاد، میخوان خود آینه رو عوض کنن. آینه رو میشکنن، خم میکنن، دستکاری میکنن. نتیجه چیه؟ هیچ چیز عوض نمیشه. فقط یه تصویر کج و معوج میبینی. تنها راه تغییر بازتاب اینه که تصویری رو که جلوی آینه میذاریم عوض کنیم. یه طرف تصویره، یعنی افکار، احساسات و دنیای درونیمون. طرف دیگه بازتابه و چون دنیای بیرونیمون ماهیت مادی داره، این بازتاب با تأخیر اتفاق میفته. بازتاب فوری نیست، چون ماده هنوز باید سازماندهی بشه. پس اگه برای مدت کافی با یه تصویر ثابت کار کنیم، اون بازتاب خودش رو نشون میده. مشکل اینه که ما یه تصویر رو شروع میکنیم، ولی به محض اینکه کوچکترین نشونه‌ای میبینیم که چیزی مطابق میلمون پیش نمیره، اون تصویر رو رها میکنیم و برمیگردیم به دروغ، به کمبود. مثلا میخوایم یه کسب و کار موفق بسازیم، درآمد خوبی داشته باشیم، یا رابطه‌ای رو که میخوایم تجربه کنیم. با اون تصویر شروع میکنیم، ولی کوچکترین نشونه مخالفت باعث میشه عقب نشینی کنیم و برگردیم به نسخه قدیمی خودمون. بعد آینه هم دوباره همون تصویر قدیمی رو بازتاب میده. مثل همون دوستمون که باور داره زن ایدئالش رو پیدا نمیکنه، چون زنهای امروز به خاطر شبکه‌های اجتماعی خراب شدن و فقط دنبال پول و موقعیت هستن. همین رو تو فید شبکه‌های اجتماعیش میبینه و همون رو هم جذب میکنه. واقعیت برای اون همین میشه و هیچ چیزی عوض نمیشه، مگر اینکه کم کم شواهدی ببینه که آدمهای خوب
زنهای خوب و انسانهای خوب هم وجود داره. پس یه نکته مهم اینجا اینه: کنترل آینه یعنی کنترل واقعیت. اما چطور واقعیت رو کنترل میکنیم؟ با رها کردن کنترل. بیشتر آدم‌ها میخوان مستقیم روی واقعیت اثر بذارن. اما کسایی که تو خلق واقعیت استادن میدونن چطور غیر مستقیم روی واقعیت اثر بذارن. وقتی میخوایم واقعیت رو دستکاری کنیم از جایگاه زور عمل میکنیم. اما وقتی هدایتش میکنیم از جایگاه قدرت عمل میکنیم. پس باید از دستکاری کردن بریم به سمت هدایت کردن. اگه قایق بادبانیمون تو مسیری که میخوایم نمیره، ازش پایین نمیپریم که با زور شنا کنیم و خودمون رو به مقصد برسونیم. فقط بادبانها رو تنظیم میکنیم و صبر میکنیم. اگه معامله‌گر باشیم هم همینو میفهمیم. نمیتونیم به بازار زور بگیم و بخوایم ازش پول بکشیم بیرون، چون حسابمون رو نابود میکنیم. باید صبر کنیم تا بازار فرصت مناسب رو بده. اگه فرصت بود وارد میشیم، اگه نبود کنار میشینیم. لازم نیست هر روز معامله کنیم. هر روز قرار نیست موقعیت خوب وجود داشته باشه. اگه بود انجامش میدیم. اگه نبود هیچ کاری از دستمون بر نمیاد. فقط میشینیم. بعضی از بهترین چیزای زندگی زمانی به سراغمون اومدن که بین تلاش کردن و رها کردن تعادل درستی داشتیم. این همون کنترل غیر مستقیمه. تلاش میکنیم، نیت میذاریم، بعد رها میکنیم. دوباره برمیگردیم. دوباره تمرکز میکنیم، دوباره رها میکنیم. پس درس این قسمت چیه؟ هر وقت با مانع یا چالشی روبرو میشیم، از جایگاه اهمیت بیش از حد باهاش روبرو نشیم. چون تو اون حالت داریم از موضع واکنش عمل میکنیم، نه از موضع اقدام درست. اولین کاری که باید بکنیم اینه که اهمیتش رو پایین بیاریم. اگه تو کسب و کارمون مشکلی هست، تو زندگیمون، تو معامله‌گریمون، تو سلامتیمون، اول از همه سطح اهمیت رو پایین بیاریم. سخته، چون زخمای قدیمی رو فعال میکنه. ولی باید پایینش بیاریم و بعد بی هیجان و بی نمایش قدم به قدم کاری رو که لازمه انجام بدیم. خود اون عمل در اصل چیز خیلی مهمی نیست. ما فقط داریم تو صحنه این توهم میرقصیم. چون وقتی اهمیت رو پایین میاریم در واقع وارد یه خط زمانی میشیم که توش مسئله راه حل داره. ولی اگه این کار رو نکنیم تو همون خط زمانی میمونیم که مسئله هنوز حل نشده و مدام میگیم اوه نه این بده، این یه مشکله، باید حلش کنم. اما تلاش کردن با انجام دادن فرق داره. ایگو از دراما خوشش میاد. میگه اوه نه اوضاع خراب شده، پس بذار همینجا تو این حالت بد بمونم، چون امنه، آشناس، هنوز زنده‌ام. ایگو دوست داره زنده بمونه. ولی ما میتونیم به سادگی سطح اهمیت رو پایین بیاریم و بعد وارد یه خط زمانی مثبت بشیم که توش راه حل وجود داره و فقط قدم به قدم حلش کنیم. همین. هر وقت تو زندگیمون چیزی برخلاف میلمون پیش میره و نمیدونیم چرا داره رخ میده و راه حلش چیه، وقتی سطح اهمیتمون پایین بیاد راه حل رو پیدا میکنیم. وقتی دیگه تو انقباض گیر نکرده باشیم و دوباره وارد انبساط شده باشیم و اعتماد داشته باشیم که راه حل تو زمان خودش رو نشون میده، تنها کاری که باقی میمونه اینه که به حالت خنثی برگردیم. تنها وظیفه ما اینه که وضعیت درونیمون رو زیر نظر بگیریم و این کار رو با مشاهده‌گری و موندن در مقام آگاهی انجام میدیم. خب ممنون که تا اینجا دیدی. امیدوارم مفید بوده باشه. پس برام کامنت بذار و بگو نظرت درباره این ویدیو چی بود.